به نام خداوند جان و خرد. رادیو مهر تقدیم می کند برنامه ای که در آن می شنوید صدای بارش باران بهار و احساس می کند بوی نمی خاک را. کاشانه ای مهر. کاشانه ای مهر، جایی که در آن روح تازه می شود و زندگی با همین فراز و نشیبش جریان دارد. همراه ما باشد تا بروی زندگی لبخند بزنیم. سلام و درود پدر و مادران گرامی، والدین عزیز. اینجا رادیو مهر. من سیده عبدالله‌زاده، مجری برنامه کاشانه مهر هستم. تمنای ما خوشی روزگار شما، آبادی خانواده و سلامتی فرزندان همه شما بزرگواران هستیم. یکی از مهمترین صفتهای اخلاقی که ما پدر و مادرها می خواهیم در کودکمان آن را به وجود بیاوریم و آن را تقویت کنیم، این حس اعتماد به نفس در کودکانمان است. اعتماد به نفس به معنای خودباوری است، یعنی کودکی ما باید خودش اعتماد داشته باشد و خودش را باور داشته باشد که بله، من می توانم. یادمون باشد که نوع رفتار ما پدر و مادران، یعنی چگونگی رفتار ما به کودکانمون، نقش بسیار مهمی در پروریش خودباوری او خواهد داشت. برای پیشرفت فرزندانمان چی باید کنیم و راه حل این کار چیست؟ بر اساس راهنمایی روانشناسان و متخصصان تربیت، بهتر است که کمتر از هوش خوبی فرزندانمان گوییم، بلکه از تلاش زیادش بیشتر بگوییم. اگر از هوشش بگوییم، دیر یا زود به هر شکست یا اشتباهی باوری خودش را نسبت به هوش بالایش از دست خواهد داد. زیرا زندگی چیزی است که شکست و اشتباه ناگزیر در آن جا دارد. اما اگر از تلاش زیادش گفتیم، اگر هم شکست خورد یا اشتباهی کرد، باورش را به خودش از دست نمی دهد، بلکه تصمیم می گیرد که بهتر و بیشتر تلاش کند. هر شکست او را محکمتر و استوارتر و پرتلاشتر خواهد کرد. کودکی ما هر چیزی را که بر اساس تلاش و زحمت خودش آموخته است و آن افتخار می کند. بعضی از ما پدر و مادرها فکر می کنیم که باید قدم به قدم به فرزندانمان همه چیز را آموزش دهیم.
اما این کاری درست نیست. بهتر است او را کمی آزاد بگذاریم تا خودش تلاش کند و بر اساس تجربه هایش پیشرفت کند. البته بچه ها هنگامی تجربه کردن راه های گوناگون، درست است که بعضی شکست هم می خورند، اما وقتی چیزی را خودش با تجربه آموخت، برایش خیلی لذت بخشتر و با ارزشتر خواهد بود. پدر مادران گرامی، تا برنامه دیگر، خدایا رو نگهداری شما عزیزان.